سلام خیلی خوش اومدیم به کانال یوتیوب من سما هستم. هر دو تا این عکس و فیلمی که میبینین خودم هستم. یکیش توی سن 17 سالگی که میبینین خیلی توپل بودم از بچگی و یکیش هم تو سن 38 سالگی که الان 50 کیلو تونستم وزن کم کنم. هدفم از این کانال این هستش که تمام تغذیه‌ای که میخورم و باعث شد لاغر بشم و ورزش هایی که انجام میدم که الان خودم مربی ورزش هم هستم رو با شما به اشتراک بذارم. تمام تجربیاتمو تا شما هم اگه توی مسیر تناسب اندام هستین و میخواین یک لایف استایل سالم داشته باشید، با تجربیاتی که من در اختیارتون میذارم مسیر درست رو پیش برین و موفق بشین. پس سابسکرایب کن و همراه من. امروز مهمون دارم. حنا اومده پیشم. بعد دیگه منم یه میزی چیدم، تخم مرغ آبپز و دیگه اوتمیل اینا هم گذاشتم و دیگه قرار شد که البته قرار بود اول صبحونه بریم بیرون، بعد من کنسل کردم، گفتم حنا چه کاریه بیا تو خونه. حنا هم نون گرفته، نون داغ تازه دیگه اومده، قرار شد که دیگه بشینیم حسابی گپ بزنیم. خامه از اونجایی که خامه من تو خونه هیچ وقت ندارم، خامه هم نذاشه، ولی به جاش اوتمیل برد. ببین چه اوتمیلی گذاشتم. آره دیگه اینجا الزام غذاهای سالمه دیگه، چاره ای نیست دیگه انا جون. ولی کره برات گذاشتم، ببین کره برات گذاشتم، عسل اینا وسط گذاشتم و قبوله. خب بریم که صبحونه خوب داشته باشیم. میشه صبحونه امروزمون. نزدیکای ظهر وقتی حنا رفت، منم رفتم سمت باشگاه که یه ورزش خوبی داشته باشم. رسیدم باشگاه و امروز روز کاری من نبود، فقط اومدم که تمرینات خودم رو انجام بدم. یه موضوعی رو راجع به تمرینات قدرتی خواستم بگم. اگر من برگردم به عقب، دوباره باز هم رشته بدنسازی رو انتخاب میکنم برای کاهش وزنم و برای تناسب اندامم. دلیلش هم اینه که شما توی رشته بدنسازی با همه ابزارهای ورزشی کار میکنید و همه سیستم‌های انرژیتون رو به کار میبرید و ما چیزی که خیلی لازم داریم زمانی که داریم وزن از دست میدیم، احتیاج داریم که عضلاتمون رو حفظ کنیم. بنابراین اگر بخوایم عضلاتمون رو حفظ کنیم، کنار یک تغذیه درست و یک تغذیه اصولی، باید تمرینات قدرتی هم داشته باشیم تا جلوگیری کنیم از افت عضلاتمون و اینکه بدنمون خوش فرم‌تر لاغر شه و تناسبی بهتری پیدا کنه. بهترین ورزشی که من میتونم بهتون توصیه کنم، چون من هم مربی تیاریکس هستم، هم مربی پیلاتس هستم، هم خیلی از ورزش‌ها رو انجام دادم و در نتیجه تنها ورزشی که خیلی تونستم نتیجه بگیرم، نتیجه مطلوب بگیرم که بدنم خیلی شل نشه، نریزه و خیلی دیدیم بعضیا لاغر میشن، خیلی افتاده میشن یا وزن زیادی رو از دست میدن، فرم بدنشون رو از دست میدن، صورتشون خیلی نحیف و خیلی لاغر میشه، بدنشون خیلی افتاده میشه. شما با ورزش قدرتی میتونی جلوی این قضیه رو بگیری، چون که همزمان که داری چربیای بدنتو از دست میدی، از طرفی داری عضلات بدنتو میسازی و فرم بدنتو زیباتر میکنی. بنابراین به یک وزن ایدئال و به یک تناسب اندام ایدئال میرسی که همیشه باهاش خوشحالی، همیشه برات رضایت بخشه و از اون تصمیمی که گرفتی وزنی که کم کردی همیشه خوشحالی. با سالاد و اینا دیگه اضافه اومد 3 عدد فیله گریل شده هستش و 90 گرم نان قهوه‌ای هستش که قراره حالا اینا رو به صورت ساندویچ در بیارم و برای نهار امروز استفاده کنم بعد از یک تمرین فول بادی خیلی خوب. و اینکه الان با این فیلا خوب پروتئین لازم رو دریافت میکنم. زیتون برای چربی خوراکم هست که باید باشه حتما. اینم که بخش کربوهیدراتش رو داره، نون قهوه‌ای، و سالاد هم که فیبر هستش. و این شد یک وعده کامل. برنج ندارم امروز، بنابراین از نون قهوه‌ای استفاده میکنم. هر یه دونه از این نونا که الان من برداشتم حدود 45 گرمه که جفتش رو وزن کردم، دیدم 89 گرم، حالا من میگم 90 گرم از کربوهیدراتش استفاده میکنم. این شد نهار امروز من. خب بچه من ساندویچمو درست کردم. خب سالاد گذاشتم، گوجه گذاشتم و مخلفاتو. ببینید من لیمو ترش میریزم، به جای اینکه از سس استفاده کنم از لیمو ترش استفاده میکنم که چاشنی خوبی بهم بده و حالا کالری اضافه هم دریافت نکنم با سس و طعمش هم خیلی خوب میشه. حتما امتحان کنید.
ساندویچ من آماده شد همینطوری که میبینید، خیلی هیجان انگیزه. این یه تنوع خیلی خوب میتونه باشه. حالا کسایی که عاشق ساندویچ هستن یا میخوان روزایی که برنج مصرف نکنن، بهتر است که نون قهوه‌ای استفاده کنیم. نه از نظر کالری نون سفید و قهوه‌ای یکی هستش، اما کاری که نون قهوه‌ای میکنه احساس سیری بیشتری به شما میده، فیبر بالاتری داره و مواد مغذی بهتری داره و طولانی مدت شما رو سیر نگه میداره. به خاطر همین موضوع هستش که حالا بهترین انتخاب میتونه باشه. ولی تو بحث کالری یکسانی دارن. خیلی از مواد غذایی هستن که ممکنه کالری یکسانی داشته باشن، اما اینجا بحث ارزش غذایی هست و اینکه وقتی شما تو رژیم هستی میخواین که مدت طولانی سیر بمونین، پس میتونه گزینه خوبی باشه. منم برام ناهارم بخورم که حسابی گرسنم. من ناهارم خوردم، گفتم یه چیزی رو بیام بهتون بگم. اینجا چند وقت پیش که از شماها یکی از همین دوستان توی یوتیوب به من پیام دادن، گفتن که شما صداتون همینطوری مثلا کلفته یا اینکه دارو مصرف میکنین، مثلا داروهای بدنسازی منظورشون بود. اولا که خب من صدام دیگه وقتی به دنیا اومدم همین بوده مادر جان. و اینکه دارو به همین راحتی ها شما مثلا میگی دارو معمولا کسایی استفاده میکنن که تو مسابقات میخوان شرکت کنن، یا اینکه البته خیلی زیاد شده بین خانم‌ها کسایی هم که تو مسابقات هم شرکت نمیکنن هم دیدم که میزنن. اما اصلا کسی که دارو میزنه فرم بدنیش، نوع عضلاتش اینا کلا متفاوته و همون عضلات عجیب و غریبی که شما تو بدن خانم‌ها میبینین و فکر میکنین که قراره شما هم گنده بشین، بدنتون مردونه بشه، اونها کسایی هستن که دارو میزنن. چون اصلا یک سری هورمون‌های اضافی به بدنشون تزریق میشه که اصلا فرم بدن عجیب و غریب میشه و در واقع بچه‌ها عضلاتشون زیادی حجیم میشه و خیلی از بچه‌ها رو هم میبینم، حالا اون عکس‌ها رو میبینن میگن که من نمیخوام بدنم اینجوری شه، این چرا بدنش انقدر مردونه است یا عضلاتش خیلی زیاده، اینقدر نمیخوام عضله بیارم. ببینید هورمون زنانه بدن ما اصلا به ما اجازه نمیده که ما اون شکل عضله بسازیم. خب یعنی اگه بخوام یه ذره عضله بسازیم هم خیلی هنر میخواد. خب بنابراین به صورت طبیعی اصلا همچون اتفاقی نمیفته و اینکه اصلا بدن اون شکلی حالت مردونه پیدا نمیکنه. و نکته دیگه خیلی‌ها فکر میکنن که مثلا پودر پروتئین یا کراتین داروه، در صورتی که اصلا همچین چیزی نیست. اونها مکمل غذایی هست، مثل یک سری مکمل هایی که شما به جای غذا استفاده میکنی یا در طی روز استفاده میکنی، اونها هم مکمل هستن. خب مثل مکمل های چه میدونم منیزیم، مثل مکمل امگا 3، اینها چیزایی هستن که شما توی غذا نمیتونین دریافت کنین، بنابراین به جاش از مکمل ها کمک. خب پس ما چه مواقعی میایم از مکمل‌ها کمک میگیریم؟ زمانی که شما نمیتونین با مواد غذایی، یعنی همیشه که اولویت با غذاست، اما یه وقتایی شما نمیتونین اون اندازه‌ای که میخواین دریافت کنین رو از غذا بگیرین. مثلا شما اگر بخواین از غذا کل پروتئین روزتون رو، کسی که داره به صورت حرفه‌ای تمرین میکنه بخواد بگیره، درصد کالریش میره بالا و این باعث میشه که خب اون نتیجه‌ای که میخواد نمیگیره، یعنی وزنش هم از اون طرف میره بالا. پس میاد از مکمل پروتئین استفاده میکنه که خیلی خواص زیاد هم داره و کالری پایینی داره و اون درصد پروتئین هم بهش میده. و اصلا بحث مکمل کراتین که اصلا حالا من میخوام که خودتون برین تحقیق کنین که چقدر کراتین برای بدن مفیده و چقدر بدن ما نیاز داره به کراتین. فقط تنها نکته‌ای که باید دقت کنین اینه که حتما اگر میخواین پروتئین وی یا مکمل کراتین تهیه کنین، حتما از جای معتبر تهیه کنین. اگر نمیتونین خارجی تهیه کنین و مطمئن نیستین، از داروخونه‌ها تهیه کنین حتما، چون که مکمل‌های خارجی توی ایران فیکش خیلی خیلی زیاد شده و اونها میتونه مضر هم باشه، چون اصلا نمیدونیم چی هست. اما میتونید مکمل‌های ایرانی رو از داروخونه تهیه کنید با خیال راحت. ولی در هر صورت شما باید بدونین که آیا بدن شما باز هم نیاز به این مکمل ها داره یا نه، اصلا شدت تمرین شما چقدره، شما در چه مرحله‌ای هستید و این رو پزشکتون تشخیص میده و یا مربیتون تشخیص میده. اگر تازه شروع کردین، مثلا یه ماه تازه شروع کردین، شاید اصلا واقعا بدنت نیاز نداشته باشه، یعنی به اون مرحله نرسیدی، نه شدت تمرینت انقدر بالاه، نه نیاز داری که بخوای حالا پروتئین اضافی دریافت کنی. بنابراین زمانی که نیاز داری مصرف کن، اما زمانی که نیاز نداری، زیر نظر متخصص هستی و متخصصت گفته که اصلا شما نیاز داری یا نداری، اون موقع است که میتونی تصمیم بگیری که استفاده کنی یا نه. هیچ مکملی رو، بهترین مکمل ها رو هم خودسرانه استفاده نکنین بچه‌ها، ممکنه آسیب بزنه بهتون. خب بچه‌ها، من برای شام امشب کوکو سبزی درست کردم و یک قاشق کلا روغن.
من میریزم و گاهی اوقات هم مثلا اسپری روغن استفاده میکنم. شما هر نوع کوکویی رو بخواید درست کنی، من به این شکل درست میکنم توی این مایتاب دورو. بخوام بهتون بگم چیکار میکنم بچه‌ها، ببینین یه مقدار از همون سبزی رو که حالا برای کوکو سبزی آماده کردم با 6 تا تخم مرغ، دقت کنین 6 تا تخم مرغ بهش میزنم و زرشک بهش میزنم و یه وقتایی هم دونه سیب زمینی کوچیک هم داخلش خورد میکنم. دلیل اینکه 6 تا تخم مرغ میزنم، یک اینکه حالت پفکی بشه نچسبه، دو اینکه پروتئین لازم رو دریافت کنیم برای شام چون من میخوام استفاده کنم. و حالا چون اگه داخلش سیب زمینی بریزم که بدون نون استفاده میکنم فقط با سالاد، اگر داخلش سیب زمینی نریزم همین کوکو رو با یه برش کوچیک نون مصرف میکنم به اضافه سالاد. پس دلیل اینکه تخم مرغ بچه‌ها 6 تا میریزم برای اینکه اون پروتئین کافی رو به این مواد غذایی به من بده. اینم از کوکو سبزی کم روغن ما که کلش با کمتر از یه قاشق روغن بچه‌ها حتی درست میشه. ببینم سالادیه که آماده کردم کنار کوکو سبزیم ازش استفاده کنم. کاهو، خیار، گوجه، هویج، زیتون هم برای چربی غذا دارم استفاده میکنم و انار ریختم داخلش. حالا این بخش قندش رو تامین میکنه و این میشه یک شام کامل به اضافه اینکه پروتئین هم دریافت میکنید. اگر بچه‌ها نمیخواین از سالاد استفاده کنید میتونید از ماست پروتئین استفاده کنید که حالا ارزش غذاییش هم بالاتر میبره برای شاممون. بچه‌ها ببینید من اگه بخوام این کوکو رو استفاده کنم امشب حتما با ماست ایسلندی استفاده میکنم. چرا؟ برای اینکه خیالم راحت باشه که پروتئین خوب دریافت کردم. درسته که من داخل این تخم مرغ حسابی ریختم ولی از ماست هم استفاده میکنم. چرا؟ چون این ماست هم کالری پایینی داره. ببینین قندش صفره، چربیش صفره و کل این ماست کالریش 139 کالریه که 40 گرم پروتئین داره. ولی خب من میخوام 2-3 قاشق از این ماست بخورم، بنابراین 30-40 تا کالری بیشتر از این نمیگیرم و پروتئین خوبی دریافت میکنم. و این رنگ مشکیش به خاطر اینکه پروتئین زوجذب، پروتئین وی استفاده شده و رنگ آبیش هم هست، یعنی این قسمتش آبی هم دارن که پروتئین دیرجذبه، اونم 40 گرم پروتئین داره. خب این رو به اضافه 2 تا از این احتمالاً 2 برش از این کوکو استفاده کنم و از این سالاد خوشگل که با لیمو ترش استفاده میکنم. این میشه یک شام مفید، پروتئینی و خوشمزه و در این حال ساده. میتونیم با کدو سبز هم این کوکو رو درست کنید یا هر سبزی دیگه، سبزیجات دیگه ای که دوست دارید میتونین این کوکو رو هم درست کنید. این شو شام امشب. بچه‌ها کار دیگه ای که امروز من انجام دادم اینه که کیک پروتئینی درست کردم. این کیک رو رسیپیشو توی ویدیوهای قبلی من گذاشتم. بافت این کیک رو ببینین بچه‌ها، خیلی خوشمزه است و اینکه خیلی کالری پایینی داره، پروتئین خیلی خوبی داره و برای خودم هم که الان عصره یه تیکش رو برداشتم، یه کوچولو کره بادام زمینی پروتئینه بهش دادم. این شده میان وعده عصر من. و اینکه این کیک رو حتما درست کنید دوستان، توی ویدیوهای قبلی هستش، این کیک رو درست کنید داشته باشین. امیدوارم که ویدیوی امروز هم براتون مفید بوده باشه. مراقب خوشگلیاتون باشین. سوالی اگر دارین تو کامنت از من بپرسین که تو ویدیوهای بعدی بگم. ماچ به کلتون تا ویدیوهای بعدی با من.